Happy birthday to you. Happy birthday to you. سلام بچه ها، امروز تولد کیه؟ دارم براش یک کیک تولد خوشمزه میکشم، فقط با 2 مستطیل ساده، یه مستطیل بزرگ اینجوری و یه مستطیل کوچیکترم روش، یه خط از این ور یه خط از اون ور، بالاشونو به هم وصل میکنیم. به همین سادگی شما میتونید برای هر کسی که تولدشه یه کیک خوشمزه بکشید و بهش کادو بدین. مطمئنم خیلی خوشحال میشن بچه ها. الان واقعا کیک من تموم شده بچه ها، من فقط دارم تزیینش میکنم. شما میتونید تزیین کیک منو ببینین و از روی من کپی کنید یا میتونید هرچی خودتون دوست دارید بهش اضافه کنید. بالاشو چینی کردم، حالا میخوام این وسط رو چینی کنم مثل دامن پرنسسا. بعدشم دوست دارم بالا سر این چینا رو هر کدومش رو یه پاپیون خوشگل رو نقاشی کنم. خیلی هم آسونه. ببینید یه مثلث اینوری یه مثلث اونوری به هم دیگه میچسبونیم و میشه یه پاپیون خیلی بامزه. بچه ها تزیین کیکمونو میتونیم برای پسرا یا برای دخترا متفاوت نقاشی کنیم. مثلا اگه این نقاشی رو داریم برای برادرتون میکشین، حواسمون باشه که از چه شکلایی میتونیم استفاده کنیم. مثلا میتونیم یه دونه ماشین بذاریم به جای پاپیون، یا میتونیم هواپیماهای کوچولو نقاشی کنیم، یا رنگایی رو استفاده کنیم که میتونیم پسرها بیشتر دوست دارن. مثلا آبی، سبز، میتونه قرمز یا زرد و نارنجی باشه. حتی میتونیم از رنگ قهوه‌ای استفاده کنیم که بشه کیک شکلاتی، یا مثل اینی که من کشیدم و نقاشی کنیم و رنگش رو قهوه‌ای کنیم مثل شکلات، یا هر رنگی که دوست داریم کنیم مثل خامه هایی که روی کیک میریزن. خیلی خوشمزه است بچه ها. ولی میدونین که بچه ها هر چیزی اندازه‌ای داره. زیادی از کیک و شیرینی خوردن اصلا برای بدنتون خوب نیست بچه ها. بعد از این که کیکمون رو تزیین کردیم، میریم سراغ شمعای بالای کیک. بچه ها میتونید شمع رو مثل یه شماره نقاشی کنین. مثلا اگه شما یا دوستی که دارین براش نقاشی میکنین 7 سالشه، میتونید یه شماره 7 رو بالا سرش بکشین، یا میتونید مثل مال من شمعای ساده بکشین اینجوری شبیه یک مستطیل. من دوست دارم بالای کیکم 3 شمع بذارم و شمعارم روشن بکشم. نگاه کنید چجوری یه خط اینجوری بالا سر مستطیله که شمع باشه میکشم و شمع رو روشن میکنم. بعدش فقط میمونه این که نقاشیمون رو رنگ کنیم بچه ها. شعر بخونیم و رنگش کنیم. تولدت مبارک، تولدت مبارک.